هموطنان گرامی، خانواده عزیز، درود بر شما. در روزهای اخیر یا در هفته‌های اخیر یک رشته تبلیغات که منشأش از بیرون میآید و از علاقات خاص میآید نسبت به مقاومت مردم افغانستان به شکل همینطور زهری و مسموم کننده بیرون داده میشه، از جمله هم شطحیات یک چاپلوس جمهوری به نام تمیم آسی که معاون وزارت دفاع او را ساخته بود اتمر اما باندبازیشان. این شطحیات علیه احمد مسعود مطرح میشه و بسیار تعجب است بر من که باندیستای جمهوری چطور از مقاومت گپ میزنند. چیزی به نام مقاومت خودشان از یاد نبود، حالش تو گپ میزنن. خب البته وقتی که قدرت از دست دادن حال یتیم شدن، حال دنبال بازاریابی تازه هستن. یکی از میراث‌های منحوس باند اشرف غنی بعد از سقوط جمهوری ای است که بعضی وقت همه بی‌هنرترین به اصطلاح کارتن کلانای پروژه‌ای به جای همدردی با مدافعان افغانستان در برابر طالب، کسایی که در یک جنگ نابرابر علیه تروریسم می جنگن، به جای همدردی راست میرن به شکل امید هوایی لگام دان خود باز میکنن به طرف مثلا جبهه مقاومت و احمد مسعود چنگ و دندان نشان میدن، یا یک سر نخ داره، تصادفی نیست. درست است که ظاهرا یک قسم معلوم میشه که اسهال زبانی استن، اما این مسائل مرجع داره از خود. ما ایره بخشی از یک جنگ جدید روانی علیه مردم افغانستان قلمداد میکنیم که خاصتا سعی میکنن که از شکلگیری سنگرستان جنگی جلوگیری بکنن. خب ناظران و افراد کارفهم و دارای مثلا نگاه راهبردی که از اطرافیان احمد مسعود انتقاد میکنن یا از خودش، اونا لااقل در خط یک مسئولیت استاده هستن، یعنی به اصطلاح سودای پاسداری از فرهنگ و مدنیت تاریخ افغانستان دارن. اما درده مثلا دیگه تمرکز سر یک نفر است اما شامل همه میشه. درد تمیم آسی مثلا چی است؟ مامور یعنی فتمر تیمار شده شبکه ایجنتوری که کاملا معلوم است و گزارش قبلا هم دادم که مذاکرات با ایسای صورت داد و هم شکست خورد. یه آدم ناگهان پیدا شد در دوری جمهوری، از کجا شد؟ کی بودن اینا؟ مثلا خوشحال سعادت یک اثر میفتن، جنرال های فیسبوکی چند، اینا کجا بودن؟ از کجا؟ اینا را باند حاکم به عنوان وسیله آورده بود، وارد صحنه کرده بود. دیدیم که وقتی که جمهوریت رفت این موش و چموش شدن، خلاصه مثل که هیچ چیز نبود. وقتی که ما از جبهه مقاومت انتقاد میکنیم، ما سالا در این وطن رنگ بردیم، کارنامه دست و کارنامه زبان ما برای دفاع از افغانستان قابل مشاهده است. خب آدم های از جنس مثلا یه آدم دفتن از کجا اومدن؟ اینا رویانده شدن. صدها تن از بیریشه ها و بیگانه با تاریخ فرهنگ افغانستان در این معیت غنی و کرزی و خلیلزاد حشروار به افغانستان فرود آورده نشدن. هرچی که از دستشان کرد و با دستای پر از خیانت
خیانت به وطن و وطنهای اصلی خود رفتند. سقوط جمهوری، حال خب ما دیگه به اصطلاح پشت یک جنازه چی صحبت میکنیم، اما میراث ذهنیش بسیار وحشتناک است. سقوط جمهوری تشت بسیاری از آدمای ناکردکار هیچ از بام رسوایی بیخی به پایان انداخت. وقتی که از مقامای باد آورده افتیدن آل در خارج، تازه متوجه شدن که هیچ کاره بودن. این ذهنشان مثل پوکانه باد کرده بود، خودشان باد کرده بودن. یعنی من بسیار اگه آدم محترم بسیار کلان هستم، اما حال خودشان به مارمولک های عصبی تبدیل شدن، چون از روی یک ظرفیت و یک رسالت نامده بودن. تراژدی افغانستان همیز. خب تمیم آسی چه ارز کنم، من متاسف هستم که برای شما میگم تمیم آسی مشکلات زیادی داشت، از جمله ای که مثلا یادم هم جنس باز است و خب اصطلاحات وطنی و یا اصطلاح انگلیسی شنا میگم زود تیر میشه. به همین دلیل مشکلات در خانواده بسیار زیاد داشت، از این داستان هم میگذاریم. اما این یک نکته، یک اصطلاح، یک سر سوزن، یک نشان زدیم که ما نشان بدیم که کسایی که نسبت به جبهه مقاومت و خونایی که میریزن نسبت به احمد مسعود وقتی گپ میزنن کمی که خود وزن بکنن اول، یعنی من کجای کار هستم و چطور یک دم میرم سر یک کسی گپ میزنم که هیچ چیزی ما برابر نمیه. خب چی بگویم بر شما؟ کسی که همین قومیت و همین نسب تباری خود پد بکنه چه رقم یک آدم می باشه؟ این هدفش چی می باشه؟ کسی که مثلا دروغ خود یک دفعه تاجک بگویه و گاهی بگویه ما دیگه دفعه بگویه که ما پشتون هستم، اینی می غیر از ریاکاری و بی صداقتی و غدر کدام مانای دیگه هم داره؟ در بغلان در پل خمری کسایی که هست میشناسن که پتر تمیم ماسی اونجا در سیلو کار میکرد، اونجا میتونن کل چیزها رو بگوین که مثلا مسئله. خب نمیگم اوش باشه، ای آدم از کانال اگر ای اسهال دهانی خوده بند نکرد، باز بسا چیزهای دیگه هم هست که ما میگیم. دلیلش ایست که هر کس وزن خود بفهمه. امروز جبه مقاومت چه رقم تلفات میده؟ ای فراموش کرده که جبه مقاومت رو ارشخندی میکنه، فراموش کرده که اینمی جبه مقاومت اول و دوم ده ها هزار تروریست کشته در کارنامهش هست. ای خوک از کدام رگ و ریشه پیداش کس نمیفهم. خب برحال یه آدم از کانال سفارت کانادا آمد به وزارت معدن، بعد از او که چرا از اوج اخراج شد، ای هم باشه ای گپ به یک طریقی به تیم اتمر را یافت. ای اتمر را ببین، راست آوردش معاون وزارت دفاع ساختش، قسمش بده که شاگرس و کینگرس هم میفهمه، همی یک روز اب در زندگی خود جمع نظام کرده بود، یکدم یک آدمی که هیچ پیشینه نداره آورد. باندیست های خائن شما چی کردین به وطن؟ عالی بازاریابی تازه شروع کرده تمیم، می تلاش داره تپایش داره که یک جای سر خود داخل کنه، نمیشه طالب نمیشه دیگه جا نمیشه، آمده خود در جبهه مقاومت زده سر خود داخل میکنه. خب او آدم جبهه مقاومت اونجا کسایی است که افراد امنیتی بودن، دیگه کنن تجربه حکومت داری دارن، تو را میشناسن، تو دو جرگه داخل نمیشی. اما این چه میکنه؟ میگه که باید به فکر عصر پسا و اشرافیت جهادی و مقاومتی باشیم. امیگه پا چرا در زمانی که دستکی اتمر بودی
امیگه پنا زدی. خو گمش که او گپارم بان، اولا بیخ بنیاد موقعیت خودتا امیال شهر بتی که در کجای کار هستید، امی پاید در کجا بند است، باز گپ میزنیم. آله یک چیز دیگه پیدا شده، یک چیز میگه مقاومتان و متوجه جبه پنشیر نیست، خودش میگم میگه شامل حکمتیار، محقق خلیلی و دیگه خاندان جوادی. چرا دروغ میگی وقتی که اطلاع نداری؟ چطوری گپ میزنی؟ حکمتیار در کجای اما خط مقاومت استاد شده؟ بگو. امروز محقق خلیلی از جمله معوضگران تسلیم و تعامل هستند. چیزی که تو مقاومتی میگی یک تومت از بر از اونا. اول معلومات تا تکمیل بکن. خب تو میگی که در 20 سال گذشته از نام ما صاحب جاه و جلال شدن، همین مردم ها رو میگین. همین تو که صاحب جلال شده بودی، از کدام سوراخ آمده بودی؟ تو از کجا آمده بودی؟ و کسایی که محقق خلیلی مردم ها از نام تو صاحب جاه و جلال شدن، یعنی میخوای بگویی که مثلا اعتراض نسل جوان نسبت به وضعیت به خود منتسب بسازی؟ نه، تو جز باند جمهوریستی، تو باید حساب بیتی. نام ما رد پای نشان بده. کجا بودی تو؟ مگم نمیفهم کسی که خب حال مقاله که به غنی نوشته بودی ما بعدا میره توضیح میتم. از ایگه پا تیر میشم، وطن به وسیله شما دست رفته، دیگه حاکمیت نیست که تو سهمتانه بگیرین. کلان حتی سرای تال اصلا دندان خود کنده، تو حال بیخی نسبت به او حساب نمیشی. یک وقت برای خوش خدمتی به غنی خائن یک مقاله نوشتی و انگلیسی در نشریه فارن پالیسی نشر شد و تو اونجا او را در سرحد یک چهره جهانی صاحب اندیشه و تیوری اقتصادی جا دادی. حتی یک اصطلاح غنیومیکس، یعنی اکونومیست غنیومیکس ساختی. به انگلیسی اکونومیکس اقتصاد میگن. تو با خلق کردن نام اشرف غنی با اقتصاد به اصطلاح یک اصطلاح جدید ابدا کردی از چاپلوسی به نام غنی نامیکس. مگم تو رو کس نمیشناسه؟ تو چی کاره؟ تو چطور مقاومت میگی؟ مقاومت کار سختی است، تلخ است، رنج است. تو آمدی بر خود یک چیز دیگر رو تقدیم کنی. در اون بخش از اون مقاله سب ببینیم مردم کی چی گفته بود. میگه افغانستان بر اولین بار در تاریخ خود یک رئیس جمهوری داره که اقتصاد بر امنیت ترجیح میده. این دروغ سازی رو ببینه. خود او خائن دروغ میگفت، یک دقیقه بعد که پرسونش میکردی و گفته نمیتونست ما چی گفتم. شما بگوین که نه گپای صحیح میزد، نتیجه چه بگوین؟ نتیجه چی شد؟ ای چاپلوس چی نمشته کرده بود؟ کالم از مقاومت مثلا مقاومت با کلمات طعنه مثلا خطاب میکنم. میگه غنی بیشتر وقت خود از صرف سعی کنیم تدوین سیاست ها و برنامه ها برای معکوس کردن مارپیچ نزولی اقتصادی افغانستان میکنه و کابینهش وارد عمل میکنه. تو بگی نشان میتی کجاست؟ امی روسیایی هم یک حد و اندازه داره. نوشته میکنه که غنی ساعتها به وزیرا و دیگه مقامات خود برای اجرای پروژه های کلیدی زیربنایی کشاورزی و توسعه مدنی سخنرانی میکنه. غنی هیچ خبر نه؟ این مقاله رو گرفته نوشته کده یه فارن پالیسی. او دیگه او وقت وارد دولت نشده،
معاون وزارت دفاع نشده، بعد از اینکه اینی رو نشر میکنن به غنی خائن میبرن، که این اینکه یک آدم پیدا شده نوشته کرده که غنی یک بازیگر فعال در معماری اقتصادی منطقه، بلکه در حال ارائه ایده ها و دیدگاه های جایگزین و مکمل بر طرحهای اقتصادی منطقی مانند اتحادیه اوراسیا و کمربند اقتصادی جاده ابریشم است. بلی از خدا، اول همه قدر مصرف کردن هم قدر کلمه تو رو میشرمانه. چرا هر کلمه که ما استعمال میکنیم و از ما حق خدا میخواه در عالم وجدان؟ تو اول بیا از این یاو سرایت رو در رو دفاع بکن، باز گپ بزن مقاومت احمد مسعود. تو کد احمد مسعود از هیچ نگاه قابل مقایسه نیستی. ما که مقاومت انتقاد میکنیم، اعتراض میکنیم، ما خو زمین های عینی و از روی یک رسالت وطنی و ایمانی کار میکنیم. تو خود دیگه چیز میپالی؟ تو خودت نوشته میکردی که تو صفایی میدادی، آل رای صفایی دادن بند شده. مثلا ببین چی میگفتی، میگی که غنی و شریک او در حکومت وحدت ملی عبدالله عبدالله رئیس اجرایی راه را برای توسعه اقتصادی قوی در افغانستان و منطقه هموار میکنن. عبدالله از مرگ خود خبر داشت؟ از این رقم گپانه از مرگ خود، و تو رو بیبی که به خاطر از اینکه راه باز بکنی از طریق یک سیابازی تو چی کردی؟ چه تومت کلانی به غنی و عبدالله زده بودی دمو منطقه، دمو مقاله فارن پالیسی نزده بودی؟ مثلا میگی که بر ایجاد یک اجماع اقتصادی و تجاری منطقی تو میخواستی که یک جای خودت داخل بکنی، آمدی در بان داخل شدی و امروز دستت خالیست. برای ایجاد یک اجماع اقتصادی و تجاری منطقی میگه غنی این پتانسیل داره که یک سیاست برد برد بر کل منطقه باشه، بگیرش. اینی جوان است اینه. راستی که غنی خائن میگفت من جوان سازی میکنم، جوان سالاری میکنم، اینه نمونهش. خب در بدل نوشتن این مقاله که رنگ بوی مطلق چاپلوسی و زلالت داشت، غنی پذیرفت که آسیر سعی کنین با حفظ مقام معینیت وزارت دفاع در این حال با یک بورس 2 ساله با انگلیس هم بفرسته. این خائن. او قد صفتش کده در مقاله خود در فارم پولیسی و بیبی که اجرات غنی چه رنگ است. در کشوری که از 4 طرف در جنگ است، یک آدم غریبه را میارن که بوی نمیبر از وزارت دفاع، ایره معاون مقرر میکنه و در این حال میگه با حفظ امتیازات و مقام معاونیت وزارت دفاع برو به بورس 2 ساله انگلیس. ایده کدام قانون است؟ تصور بکنین که معاون وزارت دفاع مملکت در حالت جنگ بعد از معاون شدن میره به درس، و نه درسش به مملکت به درد خورد و نه خودش. اما ببینین چقدر در طول تاریخ افغانستان باندها بر افغانستان حکومت کرد، فقط نامش تغییر داشت. ای آدم خدازدگیش رو کنیم که بعد از یک رب و انگلیس که یک دم اتمر لنگ شد از مشاوریت شورای امنیت ملی، که لنگ شد محب تیم خدا به چی آورد؟ با امنیت به وزارت دفاع آمد، تیم خود آورد و نتیجه ای شد که تمیم آسی را حذف کردن. اما محب یک کاکگی کرد برش که برادر تمیم آسی را که زیای آسی نام داره به عنوان مشاور و بعدن به ایس رئیس تعیینات سعی کنین ای دیگه رئیس تعیینات مقامات ارشد سکتور امنیتی تعیین کرد. شما تصور بکنید خو رئیس تعیینات مقامات ارشد سکتور امنیتی
31 سال عمر داره و از این چیزی که تعیین شده بوی نمیبره. در رشته اقتصاد تحصیل کرده بود، یک گواهینامه گرفته که این سرتیفیکیت که میگیم ما شما. خب بعد از اون که تمیم که خبر شد، یک دم منتخب غنی شد. ما تمیم نمونه میگیم به صدها تاش همینطور از حاله، این نمونه ایش هست همین. منتقد که شد، در این حال که منتقد شد رفت دوباره به عذر درگاه امدلای مایب که مرا به حیث سفیر به قطر توظیف کن. مایب آمد گپ زد که دکتر فضلی که اینی آدم اینی رقم خلطه جیب کلان دوخته، تو چه نظر داری؟ اردوش خندیده بودم. ببینی سران باند اردوش خنده بودن، اما چی کردن؟ فضلی میگه که حال خودش خویش امی خانم میشه که من نام نمیگیرم به احترام خانم، خانم میشه به در وزارت دفاع مقرر میکنه. آسی از بس که درمانده شده بود به اینمی پیشنهادم غنیمت دانست که خوب امی هم سعیز. در روزای آخر جمهوریت خانمش در کجا باز؟ در ریاست آرشیف وزارت خارجه در بست 4 تعیین شد. ای امورم شکر میکرد. اینا اینی رقم تیپ داشتن. یک جا البته با خانم لطفالای نجفی زاده دمو آرشیف. خب بعد از سقوط که آمد طالبا همه گیره رفت، ای آدم رفت به انگلیس. از اوجا یک رنگ به سفارت امریکا درخواست داد که به ما ویزه بده که ما امریکا بیایم. امریکا دو بار ویزهش رد کرد. تو اجازه نیست که بیای. چند ماه پیش که ما گزارش هم دادم، ای گفت که در کامپیوتر ما تمام رازهای وزارت دفاع است. با پاکستان آمد، در اوجا میخواست یک دکان معامله باز کنه با آیسای. چند دفعه آیسای گفت خب بیا خیلی گپ بزن، ای را اسلام آباد دعوت کردن. با مامورین پایان رتبه آیسای چند ملاقات که کرد، اونا آیسای او برش گفتن که حال جهت کسب اعتماد و اثبات به اسلام اعتماد با طالبا و پاکستان تو اینا یک کار بکن، ثابت بکن دیگه. ثابت کردنش چی است؟ از اونمون نقطه به بعد اینمی توییت های سیاه نابخردانه دروغ علیه جبهه مقاومت و علیه احمد مسعودی آدم شروع کرد. یک گروه دیگه هم شروع کرده همیتون میان او کلش از یک آدرس میان. خب اینال شما تصور بکنید ایده کجاست؟ جبهه مقاومت کنجا به خاطر دفاع کشور استاد است. و همین چند روز پیش یک جنرال ارشد خود در گردنی این دوکش به خاک سپرد. ای آمده اینی رقم چیزا نشته میکنه که را باز. خب معلوم است که از یک نوع از یک حالت عصبی رنج میبره. یا پیشتر من مسائل خصوصی بود، من زیاد پیش نرفتم اینی تو چیزا داره. اما وقتی که تش میکنه به ارزش های مثلا به احمد مسعود به جبهه مقاومت به مردم ما، باز ما استادتان میکنیم. چرا؟ ما هم مخالف سیاست های احمد مسعود گپ زدیم، مخالف اطرافیانش گپ زدیم، نظارت میکنیم که چرا یک جنبشی که آینده افغانستان به دستش است و افغانستان رو باید پس بگیره از اجنبی، دورش باید مسئول باشه. اما این رقم نیست که بسیار به یک شیوه بازاری، بسیار به شکل مزاحمت همینطور کوچه بازاری علیه جبهه مقاومت و احمد مسعود بنویسی و فکر کنی که خود به اصطلاح ارضا کردی، ارضا نمیشی در موارد بعدی.
من تصمیم میگیرم که درست باز اطلاعات به مردم برسانم. تو با احمد مسعود و جبهه مقاومت هیچ وجه مشترک نداری از هیچ نگاه. اگر شما بسیار یعنی تابع مقتضای وجدان باشین، از آنچه که انجام دادین باید به مردم حساب بدین. عرایز دمیج ما اختتام می بخشم با قید یک نکته که امیدوار هستم که تمیم آسی دمو جایی که به صد سویش از گپ بزنه. اگر بحث بر سر مسائل جدی کشید بیا در بحث حاضر شوه، یعنی دینمی در ریشه حاضر شوه به مردم گپ بزنه، اما از مطلق پرانی و به اصطلاح شطحیات نویسی احتراز کنیم. تا برنامه بعد.